салом, эй меҳмонони азизу арҷманд. Хайрамақдам, нури дида тоҷи сар. Шоду масрур гаштаем аз дидани дидоратон, кам нагардад ҳеҷ гаҳ авҷу барори коратон. дуруду салом ба меҳмонони олиқадру гиромӣ, ҳакамони арҷманд. ранҷаи қадами якояки шуморо ба исфараи гулбасару шодмон, хайрамақдам, нури дидаву тоҷи сар мегӯем. имрӯзҳо дар ватани азизамон Тоҷикистон, бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, озмун таҳти унвони Тоҷикистон ватани азизи ман аст, гузаронида шуда истодааст. аз ин рӯ дар ин озмун беҳтаринҳо ҳунари худро дар жанрҳои сарояндагӣ, навозандагӣ, ровигӣ, оҳангсозӣ ва навқаламони ҷавон иштирок менамоянд ва инак гулчини беҳтаринҳоро ба самъи ҳакамони сахтгиру меҳрубон пешкаш менамоем. شیری
زیبای من، تاجیکستانی عزیزم، کشوری زیبای من، نامینه که تو همیشه انجمن آرای من، نامینه که تو همیشه انجمن آرای من، کوههای سربلند و وادی‌های زرنسا، کوههای سربلند و وادی‌های زرنسا، بخت و اقبالی بلند و همسری بالای من، بخت و اقبالی بلند و همسری بالای من. تو نشانی باستانی آریان و خاوران، پرتوی خورشید و ماهم در دل و دنیای من، بهتر از زمان سبزی تو نباشد نوبهار، تاجیکستان میهنی یک تایی بی همتای من، تاجیکستان میهنی یک تایی بی همتای من. نکهتی صلح و صفا، کعبه من سودی امروزی من و فردای من، در صدایم افتخاری وصف تو مادر وطن، در صدایم افتخاری وصف تو مادر وطن، تاجیکستان میهنی یک تایی بی همتای من، تاجیکستان میهنی یک تایی بی همتای من. آه کشوری زیبای من، آه کشوری زیبای من. بیا ای جان من، مرده بودم زنده‌ام کردی بیا ای جان من، بهر پابوس تو هر جان سبزه سر می کشید، بهر پابوس تو هر جان سبزه سر می کشید، داشت با خود نسخه از حسرت میجگان من، داشت با خود نسخه از حسرت میجگان من، داشت با خود نسخه از حسرت میجگان من، هر کجا میخفت آواز به گوش نازکش، با تب سر میکشید اونجا دل نالان من.
سر میکشید جا دل نالان من. انتظاری داشتم در گوشه ویرانه یوسفستان کرد وصلش، یوسفستان کرد وصلش کلبه زان من. یوسفستان کرد وصلش کلبه زان من. دل سوزی دلو دستی تی شرمنده ام، به دل سوزی دلو دستی تی شرمنده ام. جز دعا دیگر چه آید از من و سامان من. به دل سوزی دلو دستی تی شرمنده ام. جز دعا دیگر چه آید، جز دعا دیگر چه آید از من و سامان من. جز دعا دیگر چه آید از من و سامان من. یک سیر و خجام ده داوینه دل را چون معجزه سا. یک سیر و خجام ده داوینه دل را چون معجزه سا. توتی شده حیران سخنهای تو جانا با آن لبی گویا. توتی شده حیران سخنهای تو جانا با آن لبی گویا. تا با قد شمشاد گذشتی سوی گلشن، کمری به ویغان شد نرگس پی نظاره شود دیده سراپا از بحر تماشا. تا با قد شمشاد گذشتی سوی گلشن، کمری به ویغان شد نرگس پی نظاره شود دیده سراپا از بحر تماشا. شرم جمالی تو شده یوسف مصری، در زاویه ای چاه سودای تو دارد به سروان قوز را تنها نه زلیخا. از شرم جمالی تو شده یوسف مصری، در زاویه ای چاه سودای تو دارد به سروان قوز را تنها نه زلیخا.
لشکری حسنی تو به تارازی هر سو آور چه بخوم چشم از پی و جان بردن و روح از پی یغما در ملک دلی ما تا لشکری حسنی تو به تارازی هر سو آور چه بخوم چشم از پی و جان بردن و روح از پی یغما در ملک دلی ما به خیالی سری زلفی تو اسیر است رستن نتواند زنجیر بود هر سری مو پای جنون را زان زلفی مترا تغلر به خیالی سری زلفی تو اسیر است رستن نتواند زنجیر بود هر سری مو پای جنون را زان زلفی مترا زان زلفی مترا زان زلفی مترا زان زلفی مترا
ای کشورم بالو پری من، ای ماجرم جان تاجیکستان، ای کشورم تاج سری من، ای مادرم جان تاجیکستان، ای مسکنی بخت جنتی نقد، هم تاج و تختم تاجیکستان، ای مسکنی بخت جنتی نقد، هم تاج و تختم تاجیکستان. جهانش در زیر دست سکندر تن داده بود، سکندر تن داده بود. ای شرفزادی آریان، نعیم دادی آریان، چو سیر دریا میدمد دلی شادی آریان. سپیدتمین اگرچی دور عصرها، ولی به جان ما قرین قرین قرین. سپیدتمین اگرچی دور عصرها، ولی به جان ما قرین قرین. هنر و روز بر برین به نامی او در این زمین، در این زمین. وطن بانی را از او بیاموزد کس نکن، چون این گوید پیشوا همین راهی آبرو، همین راهی آبرو. یاد هر یک جانی پاک، هزاران انسانی پاک، نبود اصلی آریان.
سپیدمیم اگرچی دور عصرها، ولی به جان ما قرین قرین قرین. سپیدمیم اگرچی دور عصرها، ولی به جان ما قرین قرین. هنر و رو سفر بریم به نام او، به نام او، در این زمین، در این زمین. به نام او، به نام او، در این زمین، در این زمین. وطنم تاجیکستان، تو را از دل و جان دوست می دارم، زیرا نامت به من الهام می بخشد. وطنم تاجیکستان، تو بخت و تخت من، باعث افتخار و سربلندی و آرزوهای نیک من هستی. وطنم تاجیکستانم، تاجیکستانی عزیز و محبوبم. بی تو آینده را تصور کردن مشکل است. تو مادری ما، مادری محبوب و مشفق و حلیم و غمگسار ما هستی. میبالم از آن که در آغوش گرم تو به وایه میرسم و نسل خوشبخت زمان هستم. به وطن، به مادر، به تاجیکستانی عزیزم میخواهم از مجموعه اولین خودم شعرهایم را چون دستگلی بهاری اهدا نمایم تا آن باعث باز هم زیباتر، باز هم نظررباتر شدنی تو گردد. وطن، در چشمه مهر دلم را شستشو کردم، ز قلب پاک و بختی بیگزندت آرزو کردم. اگر چشمم برویت خیره شد امروز معذورم، بسا شبهای غربت اخترت را جستجو کردم. نشانی از تو دیدم هر کجا با مهر فرزندی، ببوسیدم نهادم روی چشم خیش بو کردم. برای روز فیروزت به تدبیر سلیمانی، به هر مرغ، به هر مور نشستم گفتگو کردم. تاجیکستان مهر پاکت در دل و جان من است. آفتاب شعله پوشد، سایه بر صد گلشن است. مهر پاک مردمت، مهر بزرگ مادران، مردمی مهمان نوازد فخر دوران من است. تاجیکستان کشوری بزرگ است که سر و پا مهرآفرین و دلنشین، بزرگ مردم و دلفریب است. مهر بزرگ این سرزمین منم داراترین آدم، وطن دارم، وطن دارم. کمی خود را نگویم کم، وطن دارم، وطن دارم. اگرچه کلبه ام عادی است، ولی دل مسکن شادی است. فرخیزت مرا از غم، وطن دارم، وطن دارم. ننالم از گرانباری، ننالم از گرانباری، نپرسم از کسی یاری. نگیرم قامتم را خم، وطن دارم، وطن دارم. وطن را گوشه ایمان بگویند و خدا داده است. مرا ایمانی مستحکم، وطن دارم، وطن دارم. پی سرسبزی خاکش، به مثل ابر افلاکش، به چشم سینه دارم نم، وطن دارم، وطن دارم. سرزمین اطلسی و آهریم، ابجدی عشقم درود خاوریم. میده درس مقامات دریم، تاجیکستان
سبز مرز گل سیریشتم، نامه خورشید مهر سرنوشتم. دردها را چاره کن با کیمیایه، دوستها را ضربه زن با روشنایه. دشمنی را چیره شو با آشنایه. تاجیکستان سبز مرز گل سیریشتم، نامه خورشید مهر سرنوشتم. زمان درخت کلان سیب در نمو بود و پسرچه زیر آن بازی کردن را دوست می داشت. او بالای درخت می برآمد، از شاخه های سیب کنده می خورد و در سایش می خفت. آنها دوست بودند و بینشان وحدت استوار پاینده بود. با مرور زمان پسرچه کلان شد و دوستان دیگر پیدا نمود. بار پسرک با طبع ناخوش نزد درخت آمد. بیا با هم بازی میکنیم، خواهش نمود درخت سیب. من دیگر کودک نیستم که زیر شاخه های تو بازی کنم. جواب داد پسرک، من اکنون دوچرخه میخواهم، برای این پول در کار. ببخش، من پول ندارم، اما تو میتوانی سیبهایم را چیده فروشی. پسرک سیبهای درخت را چیده خرسند برفت و دیگر پیدا نشد. درخت با یاد وی محزون بود. سالها میگذشتند. یک روز آفتابی پسرک باز آمد که به جوانمرد تبدیل یافته بود. درخت از این دیدار بسا شاد گشته گفت، بیا با هم بازی میکنیم. نه، وقتی با تو بازی کردن ندارم. همین حالا برای اهل عائلم سرپناه ضرور. تو میتوانی شاخهایم را بریده برای خود خانه بسازی. گفت درخت. جوانمرد همه شاخهای درخت را بریده خرسند برفت و دیگر ناپیدا شد. از میان سالهای زیاد میگذشتند. نهایت پسرک که اکنون به موی سفید تبدیل یافته بود باز آمد. ببخش که حتی برایت سیبکی ندارم. عذرآمیز گفت درخت. غمگین مشو، مرا هم یگان دندان سیب خوری نمانده است. جواب داد موی سفید. کنده میرنده، به یگانه دارایی که دارم همین کنده میرندم است. گفت درخت. من هم دیگر نیازی ندارم به جز جای فراغت و دمگیری. جواب داد موی سفید. کنده کهنه بهترین جای برای تکیه زده دم گرفتن است. با من نشین و فراغت کن. گفت درخت. موی سفید نشست. درخت همه آزار پیشینه پسرک را به باد فراموشی داده، از برگشتن دوستش و برقراری وحدت دوباره اشک شادی می ریخت. عاشقان را می کند از هم جدا جنگ و جدل. عاشقان را می کند جنگ و جدل از هم جدا. پیر با هم گشتن دلدادگان از وحدت است. پیر با هم گشتن دلدادگان از وحدت است. خدمت به وطن این یکی از نشانه های محبت به وطن است. اما نه هر کس به وطن خود صادقانه خدمت میکند. نفرانی هستند خیانت به وطن میکنند و باری هم نمی اندیشند که وطن رو باید صادقانه دوست داشت. خدمت به وطن و خلق این قرض هر یک شهروند وفادار ملت است.
زنده بادا ملتی محبوب من، زنده بادا ملتی محبوب من، خلق میهن در وجودم جان من. با تو هستم سربلند و به تو هیچ، در سما باشی همیشه ای وطن. البته هر یک فرد و هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان با سربازش فخر میکند، چون که نه هر کس سرباز شده میتواند. برای سرباز سه چیزی از همه مقدسترین را باور و وظیفه دار میکنند: وطن را از بیگانگان محافظت نمودن، مادری عزیز و مهربان را پاسبانی نمودن و صلح را در جهان پایدار نمودن است. به قانون حقیقت می سرایم تا زبان دارم، به ضد دشمنانم می برایم تا که جان دارم. در پیراه های زندگی آهسته آهسته قدم میگذارم. زندگی بسا شیرین است اگر صلح و امانی، تنجف و آسودگی طنین انداز باشد. ای وطنم، مادرم، ای نوری چشمانم، ای عقل و ایمانم، ای ملت نوبنیادم تاجیکستانم. صد باره ها شکر گذارم که از نو شکوفان گشته ای. ای که های سکوت ورزیده ببینید، صلح و امانی در خاک کهن پایدار گشته. جهان سوزشگاه انسان چنین بود است و خواهد بود. حیات افسوسی بی پایان چنین بود است و خواهد بود. خیانت کاری نامردان، ملامت کاری بیدردان، محبت غارت ایمان چنین بود است و خواهد بود. وطن خاکی بخون آغشته اجداد ما و توست، زمین میراث این بر آن چنین بود است و خواهد بود. زی سقف آسمانی آرزوهای ته فرجام، دلی ما اختر پران چنین بود است و خواهد بود. رهانده از هلاکت جسم و جان تاجیکستان را، به پهنای جهان برده جهان تاجیکستان را. نیاز و راز ملت را به منبرها برآورده، کشاده در همه منبر زبان تاجیکستان را. حلالت شیری مادر، حلالت شیری مادر، قدر مادر را تو میدانی، به این سان مهربانی مهری خواهر را تو میدانی. تاجیکستان نور چشمان منی، تاجیکستان در دل و جان منی. تاجیکستان کشوری پرنکهتی، تاجیکستان همدم و پاینده. در بهارت می شکوفم همچو گل، در کنارت می سرایم همچو بلبل. ای وطن. باری از مادرم پرسیدم: مادر جان، سیاهی مویت کجا شد؟ گفت: به شبها دادم. پرسیدم: مادر جان، حسنی نکویت کجا شد؟ گفت: به دنیا دادم. باز پرسیدمش: مادر جانم، خسته شدی؟ جوابم داد: هرگز بچه جانم. شبها به من صبح جاویدان دنیای امیدم داد که آن تویی. ولی از تو مادر جانی عزیزم بابت تمامی اذیت‌های بچگی معذرت میخواهم همه چیزهای دنیا را برایت وصف کنم، اما کلمات یاری هم نمیدهد. مادر جان، میخواهم تو را شبیه گل گویم، اما گل پژمرده میگردد. وطن، ای سرنوشتی من، ای آن که تو را وجودی خویش میدانم. برایم هر ذره خاک تو عزیز و مقدس است. چرا در لحظه های بد و نیک نخست وطن
پیش روی من است. و چرا ندای مهرآلود من پس از ابراز اسم آفریدگار وطن مادر است؟ تازی خاموشم، نوا بخشم تویی، به تو بیمارم، دوا بخشم تویی. بسته به تو می شود راهی نفس، به تو می میرم، هوا بخشم تویی. با تو هستم زنده در زیر سپهر، جای مهرت را نگیرد هیچ مهر. زادگاهی مردمی دانا تویی، جاویدان مشهور با سینا تویی. من وطن دارم که آن را تاجیکستان گفتند، ابتدای دولتم را آل سامان گفتند، سغدیان را زاده خورشید تابان گفتند، آریان از ذات پاکی عالمیان گفتند. نسل اجدادی مرا سامی نریمان گفتند، سرزمینش کم زمین و روی خامش پرزینان، آبی شفافش زیکوه و چشم سارانش روان، از لبی دریای سیر تا قله بامی جهان، تاجیک و ازبک و قرغیز دوستانی بیگمان. شهجوی زی یگانه من وطن است، شهنامه پر از افسانه من وطن است. در باغ جهان هزار و یک گل روید، صد برگی پر از جوانی من وطن است. یک لحظه نشد که از برش دور روم، کاشانه جاویدانه من وطن است. به این آب و به این خاک وطن شکرانه باید کرد، به این سرسبزی ملک کهن شکرانه باید کرد. سخن آزاد، دین آزاد در ملک سرسبزی من، به این آزادی دین و سخن شکرانه باید کرد. به مردم پیشوا شخصی است یک مردی خدا داده، بگشته تاجیکستان از تلاشش ملک آزاده. خدا داده است خاموش کرد او جنگ برادرکش، دیگرها گرچه کردند آزمایش ها در این جاده. به هر جای قدم بگذاشت آنجا گشت آبادی، چمنها گشت جای سیر و گشتی یار و دل داده. و را پندار و گفتارش و خلقش نظر یزدان است، خدا داد است و او را این خدا دادی خدا داده. ای پیشوای ملت، ای شاه عالی همت، در حقتان دعاگوی خرد و کلان ملت، پیر و جوان ملت. خلقتان را شاد کردید، از غمش آزاد کردید. در دیار تاجیکان وحدت را بنیاد کردید، وطن را آزاد کردید. تاجیکستان، هر کجای رفتم از آغوش تو دامنم را من تکیدم، پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت، از زمینی کم زمینت گردی خاک کم نکردم. هر کجای سنگ دیدم دست بردم بر سرش چون بر سری فرزندی خویش. با نوازش گفتم او را از بدخشان کنده اند، طفل نوزادی مرا
از بند پیستان کندند. تاجیکستان، تاجیکستان، میکنم شکری کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن بس است. گر وطن دل را تو میخواهی فدا سازم بجام، دل برای مهر تو ای مهر من باشد مکام. دل بدان از بحر تو یک لحظه هم بیگانه نیست، همچو مرغی کرده اندر شاخ مهرت آشیان. تو چنان محبوبه عاشق نوازی مهر تو، جا گرفته در دل مهنت کشی روی جهان. شفقتی دل، شادی دل، هستی دل با تو است، هرچی میخواهی بفرما دل به فرمانت روان. تاجیکستانی عزیزم خوش وطن باشد مرا، هر خس و خارش مثالی یا سمن باشد مرا. در جهان بسیار پیراهن بود زیبا، ولی اطلس است زیباتر و خوشتر چکن باشد مرا. جان شیرینم فدای خاک پاکش میکنم، قرض خود را از دل و جان من ادایش میکنم. چون وطن امروز خوشحال است خرسندی کنم، گر وطن آزرده است از غم رهایش میکنم. عندلیبان نغمه پردازی کنند در سری دال و درختانی وطن، گوییا سرمست و دل بسته به آن لاله و ریحان و صدبرگ و سمن. شعر میخوانند به لحنی مادری از وطنداری و وحدت آفری، از جوانی و جنون، از عشق و یار، از محبت‌های پاکی همدیار. پرفشاند کفتری صلح در سما، در سمای پر ز کوکب‌های ما. نام صلح را تا به گردون‌ها برد، از سری صلح هیچ جای نگذرد. پیشوای ملتمان امام علی رحمان، دایم باشد بهرمان غمخوار و مدد رسان. او میگوید دایما علم آموزید جوانان، تا که باشد همیشه فخر این دور و زمان. исфара شهری زیباست، چه خوش خوب و گواراست. исфара زادگاهی ما برابر به جانی ماست. باغ و بستانی زیاد دارد این شهری آباد، از حسن ناتکرارش خرد و کلان گشته شاد. مردمش مهمان نواز، زین رو ما هم سرفراز. با صد صدا می آید رود شوخش دلنواز.